با نام یاد خدای مهربان، بهنام رجوی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه‌ها این جلسه ما در قسمت ششم از فصل 5 آموزشی خودمون در این بخش از فصل هستیم و قراری که این جلسه با هم موضوع فرض دوره مالی و مباحث پیرامون این فرض رو با هم بررسی کنیم. من تو این جلسه میخوام این فرض رو بهتون آموزش بدم که چه مطالبی رو به ما عنوان میکنه. فرض دوره مالی خیلی ساده به ما این مطلب رو میگه بر اساس فرض دوره مالی عمر واحد تجاری به واحدهای فرضی و مساوی کوچک تقسیم میشه. یادتون باشه ما تو جلسه پیش که فرض تداوم فعالیت رو داشتیم، فرضمون بر این بود که یه واحد تجاری، حالا جدای از این که فروشگاه، شرکت، هرچی که هست، عمری نامحدود داره و ما تا زمانی که شواهد مغایر بر این نداشته باشیم که این کسب و کار در حال ورشکستگیه میتونیم عمرش رو نامحدود تلقی کنیم. ولی خب نامحدود بودن این عمر به این منزله نیستش که خب این چه کسب و کار همینطوری به کار خودش ادامه میده تا بخوره زمین. نه، این عمر نامحدود از نظر حسابداری و در فرض و دوره های مالی باید تقسیم بشه به واحدهای کوچکتر و مساوی. حالا اینکه این واحدها چه مدت باشن این رو هم گفته دوره های مالی میتونن در بازه های متفاوت 3 ماهه، 6 ماهه یا 1 ساله باشن که مرسوم ترین دوره انتخابی بین شرکت و دوره 1 ساله است که اگه 1 ساله باشه بهش سال مالی هم میگیم، به جای دوره مالی بهش میتونیم سال مالی هم بگیم. انتخاب مدت زمان دوره مالی هم در زمان ثبت شرکت انجام میشه. شرکت میتونه حالا بنا به شرایط و نیاز و داستانهایی که داره بگه من مثلا میخوام سال مالیم 6 ماهه باشه. زمانی که داره ثبت شرکت میکنه اونجا اعلام میکنه که دوره‌های مالی این شرکت 6 ماهه هستش. حالا اینکه این دوره مالی به چه دردی میخوره در ادامه ویدیو یکم بهتون توضیح میدم. اما بریم سراغ یه مثال یا یه جور حالا اسلایدایی که براتون فراهم کردم تا یه ذره اول این فرضه رو ما بهتر درک بکنیم. بچه‌ها این خطه رو در نظر بگیرید. این خطه اگه نشون دهنده طول عمر یه واحد اقتصادی، یه فروشگاه، یه شرکت باشه، دوره های مالی اینجوری روی این خط قرار میگیرن. در واقع دوره های مالی با فواصل زمانی یکسان میان عمر یه واحد اقتصادی رو به واحدهای کوچکتر و مساوی تقسیم میکنن. حالا این واحد اقتصادی میتونه هر چقدر باشه عمر داشته باشه، ولی این عمره طی یه واحد سنجشی به اسم دوره مالی سنجیده میشه. به هر کدوم از اینا میگن یه دوره مالی و این دوره مالی میتونه دوره 3 ماهه باشه، 6 ماهه باشه، 1 ساله باشه که مرسوم ترینش همطور که گفتم 1 ساله هست. اما یه سوال خیلی مهم، چرا ما عمر شرکت ها رو به دوره های کوچکتر تقسیم میکنیم؟ بچه دلیل این تقسیم اینه که نظم و کنترل و ارزیابی دوره‌ای بتونه در تقویم یه شرکت تعریف بشه و ما زمانی که هیچ معیاری نداشته باشیم خب همه چی خیلی هردنبیل میشه و یه موقع است مثلا هفته یه بار ارزیابی میشه، یه موقع است یه ماه یه بار دل بخواه میشه. شرکت ها با شرکت های دیگه هماهنگ نیستن و برای اینکه یه هماهنگی به وجود بیاد بین همه شرکت ها، بین همه واحدهای اقتصادی، دوره مالی به وجود اومده و این کار رو برای ما فراهم کرده. انجام این موارد کمک میکنه که یه شرکت بتونه در دوره هایی که پیش بینی کرده، حالا 3 ماهه باشه، 6 ماهه باشه، 1 ساله باشه، منتظر یه سری گزارش ها باشه و بتونه از طریق این گزارش ها خودش رو ارزیابی بکنه. و خیلی بخوایم حالا موردی هم بهش اشاره کنیم، مزایای فرض دوره مالی اینه که ارزیابی های منظم و دوره‌ای اتفاق میفته. تهیه گزارشات مالی برای استفاده کننده ها در دوره هایی که هستش به وجود میاد و تهیه میشه. ارزیابی دوره‌ای واحد مالی
اتفاق میفته. ببینید هم واحد مالی میتونه یه ارزیابی از عملکرد خودش داشته باشه که مثلا یه سری چیزا اگه اشتباه ثبت شده باشه اصلاح کنه، هم یه ارزیابی حسابا اتفاق میفته که اصلا عملکرد این شرکت چجوری بوده. این دوتا موضوع متفاوت هستن. تهیه گزارشات مالی همگام با اطلاعات مورد نیاز سال مالیاتی. خب ببینید ما حالا جدای از این که سال مالی شرکتمون چجوری باشه، باید به یه سازمانی به اسم سازمان امور مالیاتی هم پاسخگو باشیم و یه سری گزارشات هم به اون سازمان بدیم. یعنی فرض این که اصلا هیچ کس هم قرار نیست از این گزارش‌های ما استفاده کنه، یه سازمان به اسم سازمان امور مالیاتی هست که از ما گزارش میخواد و وجود دوره مالی این کمک به ما میکنه که خب ما خیلی منظم‌تر و دقیق‌تر پیش بریم. بخوایم به شبیه به انسان هم مثالش بزنیم، بچه‌ها مثلا همین سال شمسی خودمون که ما هر سال مثلا از 1 فروردین شروع می‌کنیم تا 29/12، دقت کنید وجود این تقویمه به خود ما هم یه نظم و ترتیبی در کارا میده. همیشه یه سری کارامون رو قبل سال برنامه‌ریزی می‌کنیم، یه سری کارامون رو بعد سال برنامه‌ریزی می‌کنیم و طی یه معیار، یه خطکشی همیشه کارامون رو میچینیم. برای شرکت‌ها هم همینه. مزایای فرض دوره مالی که اون ابتدا اومدن نشستن فکر کردن و برای شرکت‌ها پایه ریزی کردن این بوده که به هر حال یه نظم و هماهنگی رو به وجود بیارن. بریم سراغ سوالات متداول. سوال اول میگه مدت دوره سال مالی یا دوره مالی در کجا تعیین میشه؟ زمانی که داریم ثبت شرکت میکنیم میتونیم دوره مالی خودمون رو تو بازاری 3 ماهه، 6 ماهه، 12 ماهه انتخاب کنیم. آیا میتونیم دوره مالی خود رو مثلا از 3 ماهه به 1 سال تغییر بدیم؟ بله میتونیم این کار رو انجام بدیم. یه سری مراحل اداری داره، بعد مجمع عمومی صاحبان سهام تشکیل بشه، سهامدارا به توافق برسن، در نهایت از طریق سامانه ثبت شرکت ها و مراحلش طی بشه و از طریق روزنامه رسمی اطلاع داده بشه به اونایی که خب به هر حال مشاهده میکنن روزنامه رسمی رو که سال مالی شرکت عوض شده. بچه‌ها روزنامه رسمی اگه اسمشو تا الان زیاد شنیدید و نمیدونین چیه، ما انسان ها، حالا من اصلا خودم به عنوان یه فرد حقیقی یه کارت ملی دارم که یه سری مشخصات نوشته، اسمش اینه، مثلا فامیلیش اینه، کد ملیش اینه، حالا یه شناسنامه دارم. روزنامه رسمی مثل کارت ملی یا شناسنامه شرکت هاست. شرکت ها روزنامه رسمی دارن، اشخاص مثلا شناسنامه و کارت ملی دارن که از طریق اون شناسایی میشن، مشخصات رسمیشون اونجا نوشته شده. اینجوری تو ذهنتون داشته باشین. اسمش یه ذره غلط اندازه تو ذهن، روزنامه رسمی. مثلا آدم شکل و شمال یه دکه روزنامه یا روزنامه تو ذهنش میاد ولی در اون نیست، یه چیزی دیگه است که مثلا شرکت ها به عنوان شناسنامه خودشون و زمانی که ثبت شرکت میکنن این روزنامه رسمی رو هم دارن. در شرکت ها از چه بازه 3 ماه و 6 ماه و 12 ماه استفاده میشه؟ ببینید این موضوع بستگی داره به نوع فعالیت شرکت. یعنی اینطوری نیست که همینطوری بیان سال مالیشون رو 3 ماهه و دوره مالیشون رو 3 ماهه و 6 ماهه و 12 ماهه انتخاب کنن. بستگی داره به نوع فعالیت و نیاز اون شرکت. معمولاً شرکت ها سال مالیشون رو 12 ماهه میبندن، یعنی سال مالی میبندن و تاریخ شروع و پایانش هم همون 1 فروردین تا 29 اسفند میبندن برای اینکه هماهنگ بشن با بقیه شرکت ها، چون 99% همینن. ما وقتی تقویممون شمسیه پس منطقیه که بیایم سال مالیمون هم بر اساس تقویم شمسی از 1 فروردین شروع کنیم تا 29 اسفند یا 30 اسفند که تو سالهای کبیسه هست و تا همونجا پیش بریم. ولی بعضی شرکت ها بنا به شرایط خاصی که دارن، مثلا نماینده یه شرکت خارجی تو ایرانه، باید صورتهای مالیشو جوری تنظیم کنه که اونورم، چون قراره که با سازمان امور مالیاتی مثلا اونورم سر و کار داشته باشه یا استفاده کننده های گزارش‌های اونور، باید سال مالیشو جوری تنظیم کنه که با سال میلادی مثلا همخون باشه یا با سال هجری قمری همخون باشه. برای همین بستگی داره به نوع فعالیت. میتونن حالا سالهای مالی دوره‌های متفاوتی رو برای خودشون انتخاب کنن، این بستگی به شرکته داره. سوال بعدی، سال مالیاتی که در ویدیو اشاره شد چیه؟ ببینید هر واحد تجاری
حالا فروشگاه باشه، شرکت باشه، فرقی نداره. وقتی میگیم واحد تجاری، من هر زمان که میگم واحد تجاری فروشگاه شرکت هم مثال میزنم برای اینکه مثلا ملکه ذهنتون بشه که واحد تجاری میتونه از یه مغازه کوچیک تا یه شرکت بزرگ باشه. طبق قوانین مالیاتی هر کشور بعد تو پایان دوره مالی خودش یه سری گزارش‌ها بده به سازمان مالیاتی. حالا مثلا برای یه فروشگاه کوچیک این الزامات خیلی الزامات کمرنگتر و کوچیک‌تریه، برای شرکت‌های بزرگ نه، مسئله خیلی جامع‌تر و بزرگتره. و زمانی که ما سررسید گزارشامون میرسه بهش میگن سال مالیاتی. ما طبق سال مالیاتی باید تنظیم بکنیم تقویممون و یه سری الزامات قانونی رو انجام بدیم. البته که من دیگه بیشتر از این در مورد مالیات توضیح نمیدم، چون در آینده قراره یه آموزش مالیات مقدماتی هم در کنار آموزش حسابداری مقدماتی داشته باشیم. اونجا دیگه خیلی مفصل در مورد مالیات صحبت کنیم. فعلا بهش به صورت یه اشاره میکنم که تو ذهنتون باشه. دوره مالیات رو هم در آینده ضبط خواهیم کرد. بچه‌ها جلسه امروزمون تموم شد. جلسه قبل ما فرض تداوم فعالیت رو داشتیم. جلسه بعد هم قراره اصل بهای تمام شده رو داشته باشیم. در واقع مفروضات حسابداری، اون 5 تا فرض حسابداری که داشتیم تموم شد. از جلسه بعدی وارد اصول حسابداری میشیم و اصول حسابداری رو با هم مرور میکنیم. خیلی ممنون که تا اینجا همراه من بودین. اگه از ویدیوها خوشتون اومد پیشنهاد میکنم که کانال یوتیوبمون رو سابسکرایب کنین. میتونین به سایتمون سر بزنید، اونجا رو ویدیوها رو به ترتیب گذاشتیم. اینستاگرام، گروه تلگرام، کانال تلگرام، موارد مختلفی هم هست، میتونید عضو بشید و ما رو همراهی کنید. در آخر هم نظر یادتون نره، نظرات شما باعث دلگرمی ماست. انتقاد، پیشنهاد، نظر، شکایت، هر چی داشتید میتونید داخل نظرات یوتیوب یا نظرات وبسایت برای ما بنویسید. نظراتتون رو تک تک میخونیم و بهتون پاسخ میدیم. خیلی ممنون. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.